شگفتی‌های عناب. عناب میوه کوچیک و شیرینی هست که پرخاصیت که در طب سنتی و تغذیه مورد استفاده قرار میگیرد. خرمای چینی و خرمای قرمز هم گفته می شود. تقویت سیستم ایمنی بدن سرشار از ویتامین C و اکسیدان ها می باشد. نقش مهمی در مقابله با عفونت دارد. تحقیقات در دانشگاه کالابریا نشان داده است که عناب می تواند به طور مؤثری گسترش سلول‌های سرطانی بدخیم پستان را کاهش دهد و حتی آنها را از بین ببرد. عناب گوای جسمی آقایان را تقویت می کند و سرشار از ویتامین، پروتئین و مواد معدنی است و دارای اکسیدان‌های مقوی می باشد. عناب به صورت میوه، جوشانده یا شربت و یا حبه استفاده میشه. ضد سرطان، استحکام کننده استخوان، دارای مزاج گرم هست و بیماری‌های مزاج سرد را درمان می‌کند. تقویت قلب، تنظیم کننده فشار خون و می‌تواند به تعادل قند کمک کند. جوشانده عناب برای سرماخوردگی بسیار مفید است. آرامش بخش، ضد استرس، دفع سموم کبد، پاکسازی خون، بهبود گوارش و همینطور تقویت هضم و دفع یبوست می باشد.